وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه و من والاه، اما بعد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بینندگان عزیز و گرامی، در خدمت شما هستیم از یکی دیگر از قسمت‌های برنامه راهنمود سنت. در این قسمت ان شاء الله به بحث دیگری در مورد صفات پروردگار سبحانه و تعالی خواهیم پرداخت و در مورد آن صحبت خواهیم کرد. در میان برخی از مردم عوام این گونه مشهور است که میگویند الله متعال در همه جا هست. الله در همه جا می باشد و در همه جا حضور دارد. اگر منظور از این کلام این باشد که الله متعال علمش در همه جا هست، درسته، این حرف درسته که علم پروردگار سبحانه و تعالی احاطه بر همه چیز داره. الله متعال بر همه چیز احاطه داره و همه چیز در زیر سیطره قدرت و علم پروردگار سبحانه و تعالی می باشد. در این شک وجود نداره. اما اگر منظور از این کلام یعنی الله در همه جا هست این باشد که الله متعال ذاتاً در همه جا هست، ذاتاً در همه جا حضور دارد و ذاتاً در همه جا هست، یعنی ذات الله متعال در همه جا موجود هست، این کلام خلاف آیات قرآن کریم و احادیث رسول الله صلی الله علیه و سلم بوده و خلاف اقوال ائمه مسلمین بوده و خلاف عقل و خلاف منطق انسانی و بشری و فطری می باشد. اولا اینکه کسانی که این حرف را زدند، یعنی میشه گفت که جهمی ها بودند که رهبر آنها جهم ابن صفوان که ائمه بزرگوار به اینها ردیه ها دادند، مثل ردیه‌ای که حضرت امام احمد ابن حنبل رحمه الله به این طائفه گمراه دادند در کتاب بسیار پرقیمت و کتابی که حقیقتا دارای ارزش و دارای مقام هست، کتاب الرد علی الجهمیه و الزنادقه. امام احمد ابن حنبل رحمه الله در این کتاب رد بسیار قوی را بر این گروه گمراه دادند و غیر از امام احمد رحمه الله کتب دیگری به نام الرد علی الجهمیه نوشته شده که علمای بزرگوار حقیقتا آنها را نوشتند و ائمه مسلمین آنها را نوشتند برای اینکه مردم خودشان را از این عقیده و از این خرافه خودشان را بر حذر بدارند و از این فکره تباه کننده و از این فکره که حقیقتا جامعه اسلامی را تهدید می کند از نظر فکری و از نظر عقیدتی. و به همین واسطه ما می بینیم که در میان یک عده از مردم، حتی کسانی که خودشان را منسوب به علم می کنند، متاسفانه احیانا ما می بینیم که افکار و عقاید جهمی ها در مورد آنهاست، یا عقاید و افکار معتزلی ها که حقیقتا اینها هم شاخه از همون جهمی ها هستند، ولی با لباس دیگری و با روش اندک تغییر، با روش دیگری. قدریه ها که هستند، جبریه ها که هستند، اینها حقیقتا که امروز باز با لباس های جدید در آمدند، که حقیقتا وقتی شما بازگشت میکنین به اصل اینها میبینین که ریشه اینها بعد از زمان
رسول الله صلی الله علیه و سلم. حتی برخی از اینها، برخی از این فرق باطل در زمان برخی از صحابه که آخرین اصحاب پیامبر صلی الله علیه و سلم از نظر زمانی و از نظر فوت و از نظر از دنیا رفتن بودند، متاسفانه میبینین که به وجود آمدند و روایات در این مورد موجود هست که حتی برخی از اصحاب پیامبر صلی الله علیه و سلم مثلا ردیه های بر خوارج دادند، ردیه های بر قدری ها دادند و متاسفانه که این فکری که الله متعال در همه جا هست در میان ائمه مسلمین وجود نداشته و وجود ندارد که بگویند الله ذاتاً در همه جا هست. درسته حرفهای از ائمه بزرگوار روایت شده و نقل شده که میگویند الله متعال سبحانه و تعالی ذاتاً در آسمان هاست، ولی چنانچه ما در برنامه‌های گذشته هم گفتیم که الله متعال بر عرش قرار گرفته ذاتاً، اما علم پروردگار متعال سبحانه و تعالی در همه جا گسترده است. در این مورد این افراد آمدن عقلشان را به کار گرفتن، عقل را وسیله رسیدن به مقصود و وسیله رسیدن به فهم نصوص صفات به کار گرفتن که ما گفتیم که مسائل صفات پروردگار، اسما و صفات الله سبحانه و تعالی توقیفی است، یعنی اینکه عقل را در آن دخل نیست، چون الله متعال بزرگ، صفات الله هم بزرگ، اسمای الله هم بزرگه. بنابراین انسان اگر خواسته باشد که به صفتی از صفات الهی پی ببرد و حقیقت آن را درک بکند نمیتواند. ولی این افراد روش، متاسفانه اینها اول مشبهه بودند، یعنی اینکه صفات خداوند متعال را تشبیه کردند، بعد از آن به جهت دیگری رفتند. چون یک قاعده کلی است که میگن هر اهل تعطیلی، یعنی هر فردی که میگه صفتی از صفات الهی انکار میکنه یا صفتی از صفات الهی تحریف میکنه، بدون شک این انسان اول الله را تشبیه کرده تا به این نتیجه رسیده. اول الله متعال را به مخلوقش تشبیه میکنه، بعد وارد تعطیل میشه یا وارد تحریف میشه که صفتی از صفات الهی تحریف میکنه، با آن معنای دیگری میده و نامش را میگذاره تأویل، یا این که صفتی از صفات الهی به طور کلی تعطیل میکنه، انکار میکنه، یا به طور جزئی بعضی از صفات را انکار میکنه، بعضی دیگر را قبول میکنه. بدون شک این انسان اول اهل تشبیه بوده، الله را تمثیل کرده و تشبیه کرده به مخلوقاتش تا به این نتیجه رسیده که اگر من بگویم این صفت را برای الله ثابت کنم، الله تشبیه به یکی از مخلوقاتش میشه. در این مورد ائمه بزرگوار به استناد از آیات قرآن کریم و احادیث رسول الله صلی الله علیه و سلم به این افراد جواب کوبنده دادند، جواب دادند تا مسلمان ها از شر اینها در امان بمانند و رفتند بر اساس ظواهر و بر اساس ظاهر نصوص در فهم صفات و در فهم آنچه که مربوط میشه به ذات اقدس الهی و صفات حضرت باری تعالی سبحانه و تعالی. بنابراین بینندگان عزیز و گرامی، این کلام اولا باید بدانیم که این کلام جهمی هاست که امام احمد رحمه الله هم در کتاب الرد علی الجهمیه و الزنادقه به اینها رد قوی داده در این مورد که ان شاء الله بعضی از آن را در ادامه برنامه ان شاء الله نقل خواهیم کرد. این مورد اول. مورد دوم اینه که نظر و عقیده اهل سنت و جماعت و فکر اهل سنت و جماعت این است که الله متعال سبحانه و تعالی ذاتاً بر عرش قرار گرفته و در آسمان هاست، اما علما پروردگار متعال سبحانه و تعالی علمش بر همه جا محیطه و از همه چیز و همه کس و همه اشیاء الله متعال آگاهه و میدانه. و در این مورد آیات قرآن کریم برای ما کفایت میکنه و احادیث پیامبر علیه السلام کفایت میکنه و اقوال ائمه بزرگوار که حقیقتا آنها نزدیکترین افراد به زمان نزول قرآن کریم و نزدیکترین افراد به زمان پیامبر صلی الله علیه و سلم بوده اند را بدون شک میتونیم که ما ان شاء الله بر اساس فهم اینها این مسائل را درک بکنیم و بفهمیم. این قول که میگویند الله متعال سبحانه و تعالی در همه جا هست، یعنی ذاتاً الله متعال در همه جا هست، بر هیچ دلیل موجهی متاسفانه استوار نیست، بلکه بر اساس به کار انداختن عقل است که عقل خودشان را درباره فهم نصوص به کار انداختن، سرانجام به این نتیجه رسیدن که باید این صفت را از الله متعال بگیرن و بگن نعوذ بالله الله متعال در همه جا هست.
الله متعال در همه جا هست. نعوذ بالله. که این قول را گفتیم نه در آیات قرآن هست، نه در احادیث پیامبر هست و نه هم هیچ یک از سلف این امت، سلف صالح این امت این حرف را زدن یا به این حرف اقرار کردند. که متاسفانه یک عده افرادی که خودشان را اهل علم میگویند متاسفانه در برخی از کتبشان نوشته‌اند که الله در همه جا هست و در این مورد اجماع اهل سنت. کدام اهل سنت منظور شماست؟ بنده خودم دیدم یکی از این افراد، بدبخت بگم که به هر حال سنش هم بزرگ شده، الله متعال او را هدایت بکنه، کتاب نوشته، در این کتاب خود نوشته بود که اجماع اهل سنت است. کدام اهل سنت منظورت هست؟ تو اولا خودت بیا اثبات بکن تو اهل سنت هستی، باز اجماع اهل سنت را در این مورد نقل بکن، بدون اینکه احاله بکنه، بدون اینکه مراجعه بده به کدام کتابی، از پیش خود، از جیب خود و از کیسه خود نوشته اجماع اهل سنت این است که الله متعال در همه جا هست. نعوذ بالله. این اجماع اهل سنت نیست، این اجماع جهمی ها و اجماع وحدت الوجودی هاست. بله در این مورد جهمی ها و فرق باطل دیگری که آمدن به ضد اهل سنت و در مقابل اهل سنت ایستاد شدن این فکر را دارند و ما انشاءالله اثبات خواهیم کرد، در ادامه این برنامه ها اثبات خواهیم کرد که آیات قرآن کریم دلالت بر این میکنه که الله متعال ذاتاً در آسمان است. احادیث رسول الله صلی الله علیه و سلم با صراحت و با دلالت بر این میکند که الله متعال ذاتاً در آسمان هست و اجماع مسلمین، ائمه مسلمین و ائمه هدا و ائمه‌ای که می شود در حقیقت در مسلک آنها قدم گذاشت، هدفشان این، منظورشان این است و نظرشان این است که الله متعال سبحانه و تعالی ذاتاً در آسمان هاست که ما انشاءالله اینها را نقل خواهیم کرد یکی پس از دیگری. بنابراین بینندگان عزیز و گرامی، اول میپردازیم به آیات قرآن کریم که الله متعال در آسمان است ذاتاً و علم الله در همه جا هست. علم الله در همه جا هست، محیط است در همه چیز. علم الله محیط در همه چیز است، اما ذات الله متعال در آسمان هاست. این انسان هایی که این حرف را میزنند چی میگویند؟ دلیلشان چیست؟ به عقل رجوع میکنند؟ نه، میگن که اگر پروردگار متعال در آسمان باشه چگونه از حال این بندگان آگاه میشه؟ چگونه اینها را میدانه؟ همه اینها را چگونه میدانه؟ اینها نعوذ بالله الله را بسیار خرد و کوچک حساب کردند. شما ببینید یک ماه، مهتاب، منظورم مهتابه، مهتابی با این کوچیکی وقتی که ظاهر میشه، یا همین آفتاب وقتی ظاهر میشه، شما در هر جا برین، در هر گوشه دنیا سفر بکنین، برین با هواپیما برین، با موتر برین، سفر بکنین، برین در هر گوشه دنیا برین، همین هست، همین مهتاب و همین آفتاب هست و شما اون را میبینید. ولی الله با این بزرگی را اینها چنان کوچک حساب کردن که اگر الله متعال میگن در آسمان باشه، چگونه روی زمین را به هر حال نعوذ بالله میبینه و یا علمش به روی آن گسترانیده بشود. بنابراین میگن که الله در همه جا هست تا ای که از این مخمسه خودشان را خلاص بکنن. اما این مخمسه شیطانی است، این فکره شیطانی است، این قیاس کردن الله به بندگان است. لیس کمثله شیء، هیچ چیزی همانند الله نیست. شما مخلوقات الله را تشبیه میکنین به الله. گفتم که هیچ فردی صفتی از صفات الهی را تحریف نمیکنه، انکار کلی یا جزئی نمیکنه، مگر اینکه اول الله را به مخلوق تشبیه میکنه، بعد از تشبیه به این نتیجه میرسه که یا باید تحریف بکنه یا باید آن را کلا انکار بکنه و بگه که این لایق برای الله متعال نیست. نعوذ بالله. این فکره در ذهن آنها اول ایجاد میشه که میگن اگر الله در آسمان باشه چگونه این همه مردم را، به هر حال این همه مخلوقات را میبینه و آنها را به هر حال مشاهده میکنه. اینها فکر میکنن نعوذ بالله که الله متعال کوچک است و علم او، یعنی الله سبحانه و تعالی اگر در آسمان باشه زمین از او غافل میشه. نعوذ بالله. این چه حرفیه؟ این اولا تشبیه کردن الله متعال به مخلوقات است. ثانیاً من مثال زدم یکی از مخلوقات کوچک الله، کوچکترین مخلوقی شاید از کوچکترین مخلوقات الله متعال باشه مهتاب، آفتاب.
ببینین که چگونه هست حالتش. حالت اون چگونه است؟ میلیون ها و میلیاردها مخلوقات دیگری هستند که به هزاران مرتبه، به میلیاردها مرتبه، میلیون ها مرتبه از این آفتاب و از این مهتاب بزرگترند. با این کوچیکی ببینین که شما در هر گوشه دنیا برین زیر کنترلش هستین، شما را به هر حال زیر چترش میرین و به هر حال هست اونجا. ولی الله با این بزرگی را کوچک فکر کردن، این واقعا نشانگر اینه که در عقل انسان یک چیزی هست، یا اینکه انسان قلباً مریضی داره، یعنی مریضی قلبی داره که این حرفا را میزنه، مشکلی داره در طرز تفکر خود و در مغز خود و در قلب خود که حقیقتاً او را اجازه نمیده که حق را قبول بکنه و بپذیره و نعوذ بالله باعث بر این میشه که الله متعال را مثال بزنه به یکی از مخلوقاتش. نعوذ بالله. آیات قرآن کریم و احادیث رسول الله صلی الله علیه و سلم رد است بر طرز تفکر این افراد. اجازه بدین که یک میان برنامه ببینیم، بعدا ان شاء الله برخی از این آیات را به خدمت شما عزیزان تلاوت خواهم کرد. النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم. النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم. النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم. پیامبر نسبت به مؤمنان از خودشان سزاوارتر است و همسرانش مادران مؤمنانند. با عرض سلام مجدد به خدمت شما بینندگان عزیز و گرامی، در خدمت شما هستیم از ادامه برنامه راهنمود سنت. بینندگان عزیز و گرامی، این فکره که الله متعال در همه جا هست، گفتیم که این فکره جهمی هاست، فکره اهل سنت نیست، عقیده اهل سنت نیست و عقیده اهل سنت چنانچه شما میدانید از آیات قرآن کریم و احادیث رسول الله صلی الله علیه و سلم بر اساس فهم سلف صالح این امت می باشد. و این فکره آیات فراوانی از قرآن کریم را رد می کند و احادیثی از رسول الله صلی الله علیه و سلم را رد می کند و همچنین فهمی که سلف صالح این امت کرده اند را رد می کند. اولین آیه‌ای که بنده با آن استناد می کنم آیت 5 سوره مبارکه طه است که الله متعال میگه الرحمن علی العرش استوا، که ما در بخش استوا و در بحث استوا هم در مورد آن صحبت کردیم. حالا نکته استناد چیه؟ الله میگه الرحمن علی العرش استوا، الله متعال که از نامهایش رحمان هست بر عرش قرار گرفته. عرش مخلوقی است بالای همه مخلوقات، فوق آسمان هاست، بالاتر از عرش چیز دیگری نیست. الله متعال در اونجا قرار گرفته و این دو صفت را برای الله سبحانه و تعالی حقیقتا ثابت میکنه. صفت این که الله متعال استوا داره بر عرش، یعنی قرار گرفته بر عرش، و صفت دیگر این که الله متعال علو داره، الله متعال بالایی داره بر همه بندگان خود، فوقیت داره بر همه بندگان و بر همه مخلوقات خود. چون عرش گفتیم فوق آسمان هاست و الله متعال سبحانه و تعالی بر عرش قرار گرفته و علمه محیط بر همه مخلوقات می باشد و علم او
در برگیرنده همه مخلوقات و همه آنچه که در عالم هستی وجود دارد، علم او بر همه چیز محیط است. این اولین آیه. آیه دیگر در سوره مبارکه نحل است، آیت 50. الله متعال می‌فرماید یخافون ربهم من فوقهم، میترسند از پروردگارشان، پروردگاری که بالای سرشان هست، اللهی که به فوقشان هست، بالایشان هست. و یفعلون ما یؤمرون، و انجام میدهند آنچه که دستور داده میشوند. حالا بحث اینجاست که الله متعال صفت فوقیت را برای خودش در اینجا بیان میکنه. پروردگاری که فوقیت داره بر آنها، پروردگاری که علو داره بر آنها، علو و ذاتی است. اینجا منظور علو و حسی نیست، چون علو یا بلند بودن الله سبحانه و تعالی به دو قسم است. یک علو و حسی است، یک علو و معنوی است. علو و معنوی به این معنا که الله متعال بر همه چیز قادر است و بر همه چیز توانا هست و بر همه چیز سیطره داره و بر همه چیز محیطه، احاطه کننده همه چیز است. این را به اجماع مسلمین مورد قبول است. هر کسی که خودش را مسلمان گفته این را قبول داره. اما موردی که اهل سنت از آن مستثنا هستند و آن را قبول دارند و دیگران قبول ندارند، یا برخی ها قبول دارند و برخی دیگر قبول ندارند، این است که همان علو و ذاتی است یا علو و حسی است که این را رد می کنند. اهل سنت قبول دارند، میگن الله متعال حسن و ذاتن بر آسمان ها و بر فوق عرش و بر بالای عرش الله متعال سبحانه و تعالی قرار گرفته و سیطره علمش بر همه جا هست و بر همه چیز الله متعال بر علم خود محیط است که ما ان شاء الله اقوال علما را در این مورد خواهیم آورد. اما آنچه که در اینجا الله متعال بیان میکنه یا خافون ربهم من فوقهم، صفت فوقیت را برای الله سبحانه و تعالی ثابت میکنه. و همچنین الله متعال سبحانه و تعالی در سوره مبارکه معارج آیت 13 و آیت سوم و آیت 4 الله متعال میفرماید تعرج الملائکه والروح الیه فی یوم کان مقداره 50,000 سنه. حالا نکته‌ای که مورد بحث است اینه که تعرج الملائکه، اولا کلمه عروج بالا رفتن را میگن، پایین رفتن را نمیگن، بالا رفتن را میگن. تعرج الملائکه و الروح، فرشتگان و روح که یعنی جبریل است آن را خاص میکنه، الیه، به سوی الله میرن. اینها عروج میکنند، به کجا میروند؟ به سوی الله. پس الله بالاست که اینها عروج میکنند به سوی الله متعال. نکته بحث و نکته مورد استناد از این آیه قرآن کریم همینه. اولا کلمه عروج و دوما کلمه الیه. تعرج الملائکه، فرشتگان و روح جبرئیل عروج میکنند، بالا میروند، الیه، به سوی پروردگار سبحانه و تعالی، به سوی الله متعال سبحانه و تعالی. و بدون شک از این دو کلمه مشخص میشه که الله سبحانه و تعالی صفتی داره فوقیت و الله متعال ما فوق همه مخلوقاتش هست و الله متعال سبحانه و تعالی بر عرش قرار گرفته و در آسمان هاست. ذات الله در همه جا نیست، بلکه علم الله سبحانه و تعالی در همه جا گسترده هست و همه جا را مورد علم الله سبحانه و تعالی می باشد. یک آیه دیگر هم در این قسمت به خدمت شما عزیزان و گرامیان تلاوت می کنم از سوره مبارکه نساء آیت 157 و 158 که الله متعال سبحانه و تعالی در مورد حضرت عیسی علیه السلام میگه و قولهم انا قتلنا المسیح عیسی ابن مریم رسول الله و ما قتلوه و ما صلبوه ولكن شبه لهم و ان الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم. بعد میگه الا اتباع الظن و ما قتلوه یقینا. بعد میگه بل رفعه الله الیه، بلکه الله او را بلند کرده به سوی خودش. چون نصرانی ها فکر کردند که حضرت عیسی علیه السلام توسط یهودی ها کشته شد یا به صلیب کشیده شد. الله میگه و ما قتلوه و ما صلبوه ولكن شبه لهم، و آنها پوشیده شد امر
کسی دیگری به شکل حضرت عیسی علیه السلام الله متعال را درآورد و او را به صلیب کشیدن. فکر کردن که حضرت عیسی علیه السلام به صلیب کشیده شده و کشته شده. ولی الله متعال چی میگه؟ میگه بر رفعه الله الی، الله متعال او را بلند کرده به سوی خودش. رفع یعنی بلند کردن. الله متعال او را برداشته و رفع کرده به نزد خودش، الیه به سوی خودش. بنابراین از این آیه ثابت میشه که الله متعال در فوق وجود داره. الله متعال در همه جا نیست و الا این که میشد الله متعال میگفت که آن را به نزد خودم آوردم، یا مثلا در هر جا اگر تعبیر بکنیم که الله سبحانه و تعالی در همه جا هست، نمیگفت الله متعال بر رفعه الله الی، الله او را بلند کرده به سوی خودش. خب این نشانگر اینه که الله سبحانه و تعالی در آسمان هاست که عیسی علیه السلام را در آسمان ها برده. عیسی علیه السلام را در آسمان ها برده. چنانچه شما در حدیث معراج هم میدانید که رسول الله صلی الله علیه و سلم عیسی علیه السلام را در آسمان ها ملاقات کردند و اصلا خود سفر معراج دلالت بر این میکنه که الله متعال در آسمان هاست. سفر معراج خودش به ذاتی دلالت بر این میکنه که الله متعال در آسمان هاست. و شما حدیث معراج را وقتی بخوانید، یک انسان عاقل وقتی بخوانه کلا میدانه الله متعال پیامبرش را برد به نزد خودش، آسمان اول، آسمان دوم، آسمان سوم، آسمان چهارم، الی اینکه سدرة المنتهی رفتن و در اونجا به هر حال رسول الله صلی الله علیه و سلم در فوق آسمان ها الله متعال را ملاقات کردند و این دلالت قوی میکنه. و الا اینکه میشد اگر الله متعال در همه جا می بود، به تعبیر این افراد پیامبر علیه السلام به آسمان ها نمی رفتن، در روی زمین در هر گوشه به هر حال به الله متعال ملاقاتی میکردند. ولی الله متعال سبحانه و تعالی این مزیت و افتخار را به پیامبرش صلی الله علیه و سلم داد. به همین واسطه ما میبینیم برخی از اهل بدعت حتی نسبت به معراج شک و شکوک در میان مردم به وجود می آورند. شک در میان مردم ایجاد میکنند که اصلا این انکار بکنند، اصرار را قبول میکنند، میگن این در قرآن کریم صریحا آمده، اگرچه معراج هم در قرآن کریم هست، ولی اینها کوشش میکنن و تلاش میکنن که بیشتر احادیثی که به طور تفصیل در مورد معراج آمده آنها را انکار بکنن. احادیث صحیح که از رسول الله صلی الله علیه و سلم ثابت شده که رسول الله علیه و سلم در اونجا چی دیدند و چه کار کردند، کدام آسمان رفتند، کدام آسمان با کی ملاقات کردند، این تفصیلات را میخوان انکار بکنن. به همین واسطه شک ایجاد میکنن و چی میگن؟ باز میگن خبر واحد در باب اعتقاد قبول نمیشه، که این یک بدعت کلی دیگر است که نیاز است که در این مورد هم ان شاء الله ما صحبت بکنیم در این برنامه، که آیا خبر واحد میتواند حجت در عقیده باشد یا نه. و اساس منهج اینها که عقل گرایی میکنن و به دنبال عقل میرن و صفات خداوند را انکار میکنن، متاسفانه همینه. از آیات قرآن کریم چشم پوشی میکنن، بنا بر رأی و عقل خودشان تفسیر میکنن. وقتی در روایات میرسن ما خواسته باشیم روایات را مطرح بکنین که این روایت این آیه را تفسیر کرده، چی میگه؟ میگه این خبر واحد، من این را قبول نمیکنم، در باب اعتقاد این را قبول ندارم. خیلی راحت. بناهن اگر ما مراجعه بکنین به آنچه که در قرآن کریم آمده، این بحثی که از معراج اینها مطرح شد حقیقتا اینها جانبی بود و نیاز بود که در بخش احادیث در این مورد صحبت بشه، ولی چون آیه قرآن بر رفعه الله الی آمد، ما استناد کردیم که رسول الله علیه السلام عیسی علیه السلام را در آسمان ها دیدند و الله متعال در اینجا صفت فوقیت و صفت این که الله متعال بر همه مخلوقاتش بالا هست، ذاتاً این که از نظر علم الله متعال بر همه محیط است، این را گفتیم که همه قبول دارن، اما ذاتاً الله متعال سبحانه و تعالی در فوق آسمان ها و در عرش قرار گرفته و الله متعال در آسمان هاست که در همه جا نیست. ما انشاءالله در برنامه های آینده هم در این مورد صحبت خواهیم کرد. برخی دیگر از آیات قرآن کریم و برخی از شبهات این افراد را، برخی از احادیث رسول الله صلی الله علیه و سلم و گوشه از اقوال ائمه بزرگوار را هم به خدمت شما عزیزان و گرامیان مطرح خواهیم کرد. در این برنامه و در این قسمت از برنامه همه شما را به الله پاک بی همتا میسپارم. الله سبحانه و تعالی یار و مددگار همه من و شما باشد. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.